سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با هم دیگه سوسیس بندری درست کنیم. یه غذای خیلی خوشمزه. لطفاً ویدیو رو تا آخر تماشا کنین و اگه دوست داشتین برای دیدن ویدیوهای بیشتر چنل رو سابسکرایب کنین. بریم مواد لازم رو ببینیم. سوسیس داریم. من از این سوسیس‌های انگشتی استفاده کردم که خوردش کردم، ولی شما میتونین از هر سوسیسی که دوست دارین استفاده کنین یا حلقه حلقش کنین. پیاز داریم که پیازمون یه مقدار زیاده برای این غذا. خلالی من خوردش کردم که معمولا همین شکلی خورد میکنم برای سوسیس بندری. سیب زمینی داریم. من سیب زمینی ها رو نگینی خورد کردم. اندازه هاشو اینجا میتونین ببینین که جدا سرخش میکنم و میرزم رو سوسیس بندری. رب گوجه فرنگی داریم که یکی از قسمت‌های مهمه توی این غذا. ادویه هامون زردچوبه هستش که مقدارش هم زیاده به نسبت، فلفل قرمز و فلفل سیاه که حالا به سلیقه خودتون میتونین تغییر بدین و طبیعتا نمک که غذامون رو میچشیم و میتونیم بهش اضافه کنیم. یه مقدار هم آب برای رقیق کردن سس گوجه فرنگی احتیاج داریم. بریم شروع کنیم. من اول سیب زمینی ها رو درست میکنم. روغن رو بریزین. یه دونه از سیب زمینی ها رو بندازین. وقتی که روغنتون داغ شد، همینطور که مواظب هستین دستتون رو نسوزونید، سیب زمینی ها رو اضافه کنید. تفت بخورن و سرخ بشن. یه مقدار طلایی بشه. حواستون باشه که نسوزن. من سیب زمینی ها رو میذارم کنار، ولی چشمتون بهش باشه دیگه تا بریم بقیه قسمت های سوسیس بندری رو درست کنیم. برای درست کردن سس رب گوجه فرنگی، رب گوجه رو توی روغن یه مقدار تفت میدیم که هم رنگش یه مقدار تیره تر بشه، همین که خامی رب گوجه فرنگی یه مقدار گرفته شه. همین که یه مقدار تفت بخوره رنگش متفاوت میشه و کاملا میفهمین. این وسط ها حواستون به سیب زمینی هم باشه که نسوزه. ربتون که یه مقدار تفت خورد، آبو بهش اضافه کنین که یه مقدار رقیق تر بشه. بعدش 2-3 دقیقه همینطوری جوش بخوره و قل بخوره تا به اون غلظت مورد نیازمون برسه. سیب زمینی ها هم حاضر شدن. بذارینشون روی دستمال آشپزخونه تا روغن اضافیشون گرفته بشه. بذارینشون کنار برای روی سوسیس بندری. حالا بریم سراغ قسمت اصلیش. روغن رو تو مایتابه بریزین. وقتی داغ شد پیازا رو بهش اضافه کنین. برای این غذا میخوایم پیاز رو انقدر تفت بدیم که فقط یه مقدار نرم بشه و رنگش عوض بشه. بعد زردچوبه رو بهش اضافه کنین و کامل مخلوط کنین. این شکلی که شد، حالا وقتشه که سوسیسا رو بهش اضافه کنیم. فقط نیاز داریم پیاز یه مقدار نرم بشه، نمیخوایم سرخ بشه کامل. سوسیسا رو که اضافه کردین، توی این مرحله باید دائم هم بزنین، به خاطر اینکه همه قسمت‌های سوسیسا یک نواخت سرخ بشه و رنگ بگیره. پس ممکنه اینجا یه مقدار وقتتون بیشتر گرفته بشه. بعد اون سس گوجه فرنگی رو بهش اضافه بکنین، دوباره هم بزنین تا کامل مخلوط بشه. اینجا وقتیه که ما میخوایم حالا ادویه ها رو بهش اضافه کنیم. میتونین از سوسیس بندری بچشین و طبق سلیقه خودتون ادویه اضافه کنین. من فلفل قرمز و سیاه و یه مقدارم نمک اضافه کردم. اصل این غذا تنده، ولی شما هر جوری که دوست دارین اونو برای خودتون درست کنین. همش بزنین تا ادویه ها هم یک نواخت مخلوط بشه و بعدش دیگه سوسیس بندریتون حاضر میشه. به همین راحتی و خوشگلی میتونین سروش کنین در کنار نون و خیارشور و گوجه فرنگی یا فلفل. اگر دوست داشتین میتونین سیب زمینی ها رو مثل من روی سوسیس بندری سرو بکنین یا اینکه باهاش مخلوط کنین. هر جور سلیقتونه. به همین راحتی و خوشگلی. اگه دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک بکنین و چنل رو سابسکرایب کنین. سوسیس بندری میتونه پایه اصلی سینی مزه شما باشه. اینجا هم آدرس اینستاگرام رو میبینین که میتونین بهش سر بزنین و پستای رسیپی رو اونجا سیو کنین.
ببینینش چقدر خوشگله. به به. اینجا هم دارین مواد لازمش رو میبینین و مثل همیشه هم براتون ترجمه فارسیش رو توی دسکریپشن یا همون توضیحات گذاشتم. اینم 2 ویدئوی پیشنهادی من که یادتون نره تماشا کنین. تا ویدئوی بعدی خدافظ.